درود دوستای نازنینم، اومدم با آموزش این کیف زیبا. تمامی نکات رو توی ویدیو بهتون گفتم، نوع نخ مصرفی و نوع قلاب هم توی دیسکریپشن بهتون گفتم. میتونید تو رنگ های دیگه هم از این کیف زیبا ببافید. بریم که با هم این کیف های زیبا رو ببافیم. امروز اومدیم با آموزش یک کیف جدید با نخ رافیا و قلاب شماره 4. ابتدا باید یک کفی بیضی ببافیم و شروع به بافت زنجیره میکنیم. من ابتدا نخ رو به این صورت حلقه میکنم، نگه میدارم این قسمت رو و یه گره ایجاد میکنم. من یه تعداد زنجیره میزنم. من ابتدا 35 تا زنجیره زدم. شروع میکنم به بافت پای کوتاه توی هر خونه. توی خونه اولم یه مارکر میزنم که شروع کارم مشخص باشه. حالا میام توی تک تک خونه ها شروع به بافت پای کوتاه میکنم. این کار رو تا انتها انجام میدم. تو تک تک خونه ها بافت پای کوتاه میبافم و برمیگردم. من تا انتهای رنج رسیدم به خونه آخر. توی این خونه آخر باید 3 تا پای کوتاه ببافی. یه مارکر تو خونه اول میذارم، دوباره همین قسمت خونه پای کوتاه دوم بافته میشه و پای کوتاه سوم. 3 تا پایه بافتم. پای کوتاه آخر رو علامت میذارم با مارکرم. حالا میرم سمت مقابلش، اون خونه هایی که پای کوتاه بافته بودیم دوباره بافته پای کوتاه میذاریم. این پای کوتاه میزنیم. این نخ اضافی رو هم حین بافت استفاده میکنم تا هم بافتم محکم بشه، همین نخ مخفی بشه، حین کار دیگه مشخص نباشه. مارکر میذاریم که ابتدا انتهای اون خونه‌ای که توش 3 تایی بافتیم پیدا باشه و گمش نکنیم، اشتباه نکنیم که بتونیم یک کفی بیضی خوب رو داشته باشیم. از این نخ اینطوری حالت لول میشه مشکلی نداره، بعدا با دست صاف میشه، با یه بخار اتو کار درست در میاد.
رسیدم به این خونه که بافت پای کوتاه زده بودم. یه دونه از قبل زدم، اینم یه دونه دیگه که مارکر رو اینجا قرار میدم و اینم دومی. پس 1 2، اینم سومی خونه که سری قبل زده بودم. اینجا یه بس میزنم و کارمو شروع میکنم. مارکر رو میارم بیرون، خونه بعدی رو میبافم. این خونه سومی که بس زده بودم مارکر دوباره اونجا قرار میدم. حالا میایم بافت انجام بدیم. میتونیم از تک تک از تو دل این بافت پای کوتاه انجام بدیم، میتونیم ما بین این دوتا رو که این خونه میشه. من از این خونه بافت پای کوتاه میزنم. دوباره این بافت پای کوتاه بدون هیچ کم و زیاد کردنی تا انتها میره. کار ما فقط با ابتدا انتهای این کفیه که باید اضافه بشه و به مرور که کفی بزرگتر میشه حالت بیضی به خودش بگیره. نگاه کنید دو سر کار رو، همین حالا حالت بیضی رو داره. حالا تو رجهای بعدی با اضافه کردن دونه دوباره بیضی خودشو بیشتر نشون. من تا انتها بافتم، رسیدم به این خونه‌ای که مارکر داره. من مارکر رو میارم بیرون، تو این خونه‌ای که مارکر بود باید 2 تا دونه ببافم. خب 1 و 2. خونه اولی که خونه‌ای که خواستم 2 تا مارکر ببافم، اولین دونش 2 تا دونه دیگه 1 2، اولین دونش یه علامت میذارم. خونه وسطی هم 2 تا دونه 1 2. خونه ای که دوباره مارکر داره هم باید 2 تا بافته بشه. یکی بافتم، مارکر رو میارم رو خونه اولی که بافتم، دوباره خونه دومم تو همین قسمت بافته میشه. دوباره تو تک تک رجها همین کار انجام میشه. من رسیدم به این سمت کارم که مارکر داره. مارکر رو بیرون میارم از خونه اولی، توی خونه اول 2 تا باید ببافم. ابتدا مارکر رو همینجا میذارم، دوباره توی همین خونه که یه دونه بافته بودیم دومین پایه رو میبافم. خونه وسطی هم 2 تا پایه کوتاه بافته میشه. 1 2. خونه سوم رسیدیم، همین جایی که مارکر داره. مارکر رو میکشم بیرون، یه پای کوتاه میبافم، یه مارکر رو همینجا قرار میدم، دوباره تو همین قسمت بافت پای کوتاه بعدی. حالا شروع میکنم به ادامه بافت. دوباره تا انتهای رج میبافم، تو تک تک خونه ها یه پای کوتاه. رسیدم به این سمت کار. حالا یه نکته‌ای که داره، ما رج قبل خب توی خونه اول 2 تا بافتیم. خب توی این خونه الان 2 تا بافت است.
دو تا بافت پای کوتاه است. ما حالا این رج توی این خونه یه دونه میزنیم، مارکر رو انتقال میدیم به این قسمت. توی این رج باید یکی در میون دوتا ببافیم. الان یه دونه دوتا بافتیم. خب توی این خونه دوتا میبافم، 1 و 2. تو خونه بعدی یه دونه میبافم، بعدیش دوتا، 1 و 2. خونه بعدی یه دونه میبافم، و خونه بعدیش دوتا میبافم. میذارم تو خونه دوم این مارکر. خب. دوباره تک تک دونه ها بافته میشه. بافت پای کوتاه. پس رج قبل من اومدم تو هر پایه دوتا بافتم. تو این رج میام تو هر پایه یکی در میون دوتا میبافم. یکی دوتایی بافتم، بعد دوتا، یکی دوتا، یکی دوتا، تا آخرین مارکرم. حالا توی این سمتم تماما بافت پای کوتاه انجام میشه تا میرم سمت آخر این اون سمت میرسم به این قسمت. هر کاری که ما تو این قسمت انجام دادیم این قسمت هم باید انجام بدیم. باز رج بعد باز این یه روش، یه کار دیگه برای این قسمت انجام دادیم، برای این قسمت هم انجام میشه. من رسیدم به این سمت کار، مارکر میکشم بیرون. خونه اول رو یه دونه بافت پای کوتاه، مارکر دوباره انتقال میدم توی همین خونه. خونه بعدی رو دوتا، پس یکی در میون شد، بافت دوتایی، این شد دوتا. خونه بعدی یه دونه، خونه بعد دوتا، 1 و 2. مارکر رو از خونه بعدی در میارم، 1 و 1 و 2 تو خونه دوم. مارکر رو میذارم این بار. حواستون باشه یه نکته که داره، هر زمان این قسمت رو با یه پای کوتاه شروع کردین، بعد جفت بافتین، خب یه پای کوتاه شروع کردین، بدونید انتهای کارمون 2 پای کوتاه میشه. برای اون سمت هم همین اتفاق افتاد. پس یه نکته که داره، ابتدای اون خونه هایی که باید اضافه بشه 2 تایی بافتیم، این سم یه دونه بافته میشه. اگه تک بافتیم این سم جفت بافته میشه. حالا میرم توی تک تک خونه هام، دوباره بافت پای کوتاه میزنم. من رسیدم به این سمت، شروع میکنم به همون نکاتی که گفتم اجرا کردنشون. الان خونه اول سری قبل یه تک پایه بافته بودیم. خب حالا این خونه این دفعه جفت بافته میشه. یه دونه میبافم، فعلا مارکر رو میذارم. خب دوباره توی همین خونه که بافته بودم یه بافت پای کوتاه دیگه. حالا باید 2 تا در میون جفت ببافم، یعنی یه تک، یه دونه دیگه هم تک. حالا اینجا میشه جفت، 1 2 توی همین خونه. خونه بعدی یه تک، این دومین تک. خونه بعدی باید 2 تا بافته بشه، 1 و 2. حالا دوباره 2 تا تک، یه تک و 2 تا تک. خب
نکته‌ای که گفته بودم حواستون هست، گفته بودم که اگه دوتایی شروع کردم انتهای کار تک میشه. دقیقا همین اتفاق افتاده. حالا دوباره تماما بافت پای کوتاه تا برسیم اون سمت و همین کار دوباره تکرار بشه. رسیدیم به طرف مقابل کارمون. مارکر میکشیم بیرون. چون تو رج قبلی یه دونه بافت زده بودیم، اینجا باید 2 تا پایه ببافیم توی خونه اولی رو مارکر میزنیم. خب خونه اولی رو مارکر میزنیم. حالا باید 2 تا تک ببافیم مثل اون سمت. 1 2 و یه دوتایی. 1 2. دوباره 2 تا تک. 1 2 و یه دوتایی. 1 و 2. دوباره تک. 1 و رسیدیم به خونه مارکردار. مارکر رو بیاریم بیرون. اینجا تک میبافیم. مارکر رو میذاریم سر جاش که خونه گم. حالا دوباره توی تک تک پایا میبافیم. رسیدیم به خونه مارکردار. رج قبل دوتایی بافتیم. خب حالا باید تک ببافیم. مارکر رو دوباره قرار میدیم. رج قبل 2 تا در میون جفت بافتیم. حالا باید 3 تا در میون، یعنی 3 تا تک. یکی که اول زدیم، 2 تا و 3. حالا تو این خونه 2 تا. 1 2. دوباره 3 تا پای تک. 1 2 و 3. حالا اینجا 1 و 2. 2 تا پایه بافته میشه. دوباره 3 تا تک. 1 2 و 3. حالا رسیدیم به خونه مارکردار. مارکر میکشیم بیرون و تو این خونمون باید 2 تا پایه کوتاه ببافیم. تو خونه آخریش دومیش مارکر رو قرار میدیم و دوباره تو تک تک پایه هامون باید بافت پایه کوتاه ببافیم. دیدم به طرف مقابلش که مارکر میارم بیرون. تو رج قبلی دوتایی بافته بودم، پس این رج میشه تک. با تک شروع میشه. مارکر رو قرار میدم و 3 تا بافت پای کوتاه. 1 2 تو تک تک خونه و 3. خونه بعدی 2 تا. تو این خونه 2 تا. 1 2. دوباره 1 2 3 و یه پایه جفت. 1 2. دوباره 3 تا خونه تک. 1 2 3. خونه آخر مارکر میذارم و دوباره بافت پای کوتاه تا قسمت روبرو. رسیدم به این مارکر. 3 تا پای کوتاه بافتم. تو این خونه 3 تا یه جفت دیگه. 1 2 3. حالا تو این خونه باید 2 تا پای کوتاه ببافم. دوباره 1 2 و
و 3. حالا 1 و 2. دوباره 1 2 3 و تو این خونه یه دونه جفت می‌بافم. 1 و 2. تو خونه دوم مارکرم قرار میدم. دوباره تک تک خونه ها بافت پای کوتاه داریم. یه نکته که داره این که گفته بودم برای اینکه این قسمت بیزیمون داره شکل میگیره، خونه‌ای که اول با تک پایه شروع شد انتهای کار با 2 پایه تموم میشه. بعد نگاه میکنیم رج قبلی اگه 2 پایه بافتیم از خونه اول، این رج میشه تک پایه، دقیقا خلافش از ابتدای رج. بعد الان شد 3 تا تک یه جفت. این رج که شروع بشه از مارکر سبزمون که شروع کارمونه میشه 4 تا تک یه جفت. باید نگاه کنیم رج قبلی جفت بافته بودیم یا تک. اگه تک بافتیم با جفت شروع میکنیم، بعد 4 تا تک یه جفت، 4 تک یه جفت تا انتها. بعد دوباره ساده بافی. باز همین کار که این قسمت انجام دادیم برای قسمت روبروش هم انجام میدیم. ما انقدر این کار رو انجام میدیم که به اندازه دلخواهمون برسیم به پهنای کفی که میخوایم برسیم. بعد من با ادامه بافت باتون همراه هستم. پس رج بعدی میشه 4 تا تک یه جفت، رج بعدش میشه 5 تا تک یه جفت، رج بعد 6 تا تک یه جفت. انقدر این کار تکرار میشه تا برسیم به اندازه دلخواهمون. پس نکاتی که گفتم باید دقت بشه، این که ابتدای شروعمون با جفت، رج بعد با تک شروع میشه. اگه با تک این رج با 2 تا پایه شروع میشه و همینطور نقطه مقابلش هرچی این سم بود این طرف باید خلافش باشه. اگه با 2 پایه شروع کردین با تک پایه تموم میشه. پس من این کار رو ادامه میدم تا به اندازه کفی دلخواهم برسم و با بافت دیواره و نکات بعدی باهاتون همراه هستم. من بعد بافت کفی که به اندازه 36 سان رسیده، 36 سانت و نیم و عرض 11 و نیم، دیگه بافت ساده بافی رو شروع میکنم. این مارکرها میتونه دیگه جدا بشه و فقط مارکر شروع رجمون اتصال داشته باشه. از این به بعد بافت ساده، یعنی بافت پای کوتاه توی تمامی دونه ها. دیگه بدون هیچ اضافه کردنی این کار انجام میشه. من تو تک تک دونه ها یه پای کوتاه میبافم. این کار رو تا جایی انجام میدم که به قد دلخواهم برسه و من بیام با ادامه بافت. من مارکرهای دیگر رو جدا میکنم. فقط مارکری که شروع رجمو نشون میده همینجا اتصالش هست، همینجا مارکر وجود داره. من اینو میبافم. از این به بعد بافت پای کوتاهه که به صورت ارتفاع به کیف میده تا ارتفاع 27 سانت یا مدل دلخواهی که داریم میبافیم. من میبافم تک تک تو دونه ها. پس دیگه نه دونه اضافه میشه و بافت به همین صورت ساده به سمت
بالا میره تا بدنه کیف حالت جمع پیدا کنه و ارتفاع کیف رو بهمون بده. این بافت ساده همچنان ادامه پیدا میکنه. اومدم با یه نکته ای، من 2 مدل میتونیم این دونه اول رو شروع کنیم. یه دونه میتونیم اینکه توی بافتای بعدی بهتون میگم از دونه پشتی برمی‌داشتیم. حالا اومدیم برای بافت درز وسط این کیف، کفی کیف که حالت خط افتاده، نشون افتاده. ما یه نکته رو بهتون بگم، ما قلاب رو از این قسمت میبریم، نخ رو به این صورت از زیر میبریم و یه نخ میکشیم بیرون. تک تک از خونه ها به صورت بست یه نخ میاریم بیرون، از حلقه اول رد میکنیم. دوباره از خونه بعدی این نخ بلند رو میگیریم، نخ کوتاه رو کار نداریم، محکم نگه میداریم که آخر کار اون نخ کوتاه هم حین بافت مخفی میکنیم. به این صورت تک تک از خونه ها یه نخ رد میکنیم. من بعد بافت کفی که بافتم به اندازه دلخواهم که رسیده بودم، شروع کردم به بافت دیواره. بدون هیچ اضافه کردن دیواره من بافته شد و تا ارتفاع 27 سانت من این دیواره رو بافتم. یا کنید دقیقا اینجا کفی تموم شده، حالا دیواره 27 سانت دیواره رو بافتم. گوشه های کار رو پیدا کردم، با مارکر علامت زدم. دوباره اومدم از این قسمت تا این قسمت وسط در وسطش رو در نظر گرفتم، دونه شمردم، تقسیم کردم. برای این سمت کارم همینطور تقسیم بندی انجام شد. از خونه که مارکر زده خونه بغلش شروع کردم، دونه سر انداختم، رفتم به اون سمت. دوباره باید برای این سمت هم همین کاری که برای این قسمت انجام دادیم انجام بدیم. میریم برای ادامه بافتمون. خب برای ادامه بافت که این سمت هم دقیقا مثل این سمت بافته بشه، ما این خونه که مارکر هست رو در نظر نمیگیریم، از خونه بغلی شروع به دونه سر انداختن میکنیم. قلاب رو از این خونه وارد میکنیم، یه نخ میکشیم به سمت بیرون و شروع به بافت میکنیم. این نخ اضافه هم لای بافتمون قرار میدیم که کارمون محکم‌تر وایسه. از تک تک دونه ها من یه پای کوتاه میبافم. رج اول بدون هیچ کم کردنی بافته میشه، یعنی دونه سر انداخته میشه. این نخ اضافه هم حین بافت استفاده کردم، هم کارم محکم میشه و هم دیگه نخ اضافه دیده نمیشه. خب من این دونه سر انداختن از تک تک پایه های رج قبل تا این قسمتی که مارکر زده خونه کناریش انجام میدم و برمیگردم. دوباره اینجا خونه اول یه نخ میکشم، خونه بعدم یه نخ میکشم، سه تا رو با هم یکی میکنم. حالا بقیه خونه ها بافته میشه. فقط زمانی که روی کار رسیدین، خب اینجا رو با هم بافت بزنیم. بهتون بگم برای پشت کار فقط ابتدا و انتهای کار دونه کم میشه. برای قسمت روی کار
من نقطه وسط رو هم یه دونه کم میکنم. آورده بودیم وسط این گوشه کیفمون، اینجا هم کم میشه. بعد به مرور تا قدی که میخوام و تعداد دونه هایی که برامون بمونه. حالا تعداد دونه های اینجا چند تاست؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. 12 تا دونه ببافین این رج رو تا 12 تا دونه بالا برای ما، برای بند این کیفمون داشته باشیم، برامون بمونه. حالا چند رج باید ببافیم؟ نگاه کنید. 1 رج، 2 رج، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. من 19 رج این کار رو انجام دادم. بازم بستگی به تعداد دونه های شما داره که چند رج بافته بشه، ارتفاع اینجا چقدر باشه. پس گفتم برای قسمت روی کار علاوه بر این که ابتدا و انتهای کار دونه کم میشه، این قسمت وسط هم دونه کم میشه. ولی وقتی از داخل کیف داریم میبافیم، فقط ابتدا و انتهای کار باید دونه کم بشه. این کار رو برای این سمت که انجام دادیم، برای این سمت هم من انجام میدم. میام با بافت بند بالایی کیف. بعد اینکه بند رو بافتیم و به قد دلخواهمون که 55 سانتی متر بود رسیدیم، حالا موقع نصب این بند میشه. من ابتدا و انتهای این کار رو با این نخی که این سمت آخر کار بود میکشم به این سمت تا اینجا یه گره ایجاد کنم و اینجا هم یه حلقه ایجاد شده باشه. حالا این بافت رو با دست مرتب میکنم که پیچ نداشته باشه موقع نصب. خب حالا میارم به این قسمت کار نصب کردن. بعد تنظیم کردن این بند که قشنگ مرتبش کردیم که پیچ نخورده باشه، حالا میایم برای نصب این بند کیفمون به بدنه کیف. نخی که تنه این بنده با این قسمت خب نخی که این قسمته و با این قسمت نخو میگیریم و به خونه اول بس میزنیم. میریم خونه بعدی، با این خونه روبروش بس زده میشه. این خونه بعدی و این خونه با هم بس زده میشه. خونه بعدی و خونه روبروش یه بست میزنیم. خونه بعدی تک تک دارم خونه های مقابل هم رو به هم بست میزنم که وصل بشه این قسمت بند به بدنه. اگه براتون سخته میتونید نخ و سوزن بگیرید و تک تک این خونه ها رو به هم دوخ بزنید. من تک تک بست زدم به دونه آخر میرسم. اینم دونه آخر. خب. اینجا هم به هم وصل شده. این نخهای اضافه رو سرآخر قیچی میزنیم و
حالا میریم برای نصب ریشه کار. برای لبه های کار ما باید ریشه بزنیم. نخ رو تو قد 30 سانت برش میدیم، از وسط تا میزنیم و از لبه هر رنج میتونیم یه بار نخ رو رد کنیم. به این صورت یه گره میندازیم. نخ بعدی از خونه بعدیش، پایه پایین ترش، رنج پایین ترش. اگه میخوایم پر باشه میتونید دوتا از این نخ بگیرید و جدا جدا تو هر پایه گره بزنید و مدل بدیم به کارتون. لب به لب دور تا دور این کیف رو به همین صورت ریشه هایی 30 سانتی برش میدیم و گره میزنیم و پایان کار هم میتونید به دهانه کیف این قسمت دکمه مگنتی بدوزید و کار هم پایان میگیره. اینم از پایان کار. لطفا لایک کنید، کامنت بذارید و سابسکرایب کنید. بافت کیف مدلش جوری بوده که نیاز داشت لبه های کار حالت ریشه دار بشه که هم این کار با رافیا تابیده میتونید انجام بدید و هم با رافیا نواری. من برای اینکه کار پرتر نشون بده اومدم رافیا نواری رو باز کردم. یه تیکه از کار رو باز میکنید. این کار باید با آرومی انجام بشه که پاره نشه. یه تیکه از کار رو که باز کردیم در جهت اینکه این پیچیده خلافش رو میچرخونید. الان پیچ به این سمته، خلافش میشه این سمت و کار باز میشه. دوباره میریم جلوتر، دوباره یه پیچ، یه محکم فشار داده میشه، دوباره یه پیچ به سمت مخالف و کار باز میشه، یه پیچ به سمت مخالف و کم کم این کار باز میشه. بعد یه متراژی رو باز میکنیم. حالا میایم 26 سانت جدا میکنیم. اگه دوست دارین ارتفاع کار بلندتر باشه خب میتونید 30 سانت بگیرید، اون دیگه طبق سلیقه شما. برای تابیده که به همون صورت برش میدین تو سایزی که دوست دارین. و حالا میریم برای گره زدن به لبه کار. قلاب رو از داخل کیف به سمت بیرون میاریم، نخ رو از وسط تا میزنیم، میذاریم این قسمت قلاب، نخ رو به سمت داخل کیف میکشیم و حالا این حلقه‌ای که اینجا ایجاد شده رو با دست باز میکنیم، این دوتا رو از میونش رد میکنیم و دوتا نخ رو همزمان میکشیم محکم. دوباره نخ بعدی از وسط تا میزنیم، از حلقه بعدی یه نخ میکشیم بیرون، این حلقه رو باز میکنیم، دوتا رو با هم ردش میکنیم و همزمان نخ رو میکشیم. این کار برای دور تا دور لبه کیف چه با رافیا تابیده و چه با رافیا نواری میتونید انجام بدین. من تا بالا انجام میدم، این قسمت پشتش هم انجام دادیم و کار این کیفمونم با نصب این رافیا نواری به لبه کیف تموم میشه. این از لبه کار.